سلام سلام، احوال شما عزیزای دل من؟ امیدوارم حالتون خوب باشه، خسته نباشین. ما یه تغییرات دکوراسیون دادیم، تخته رو یه ذره بزرگتر کردیم که برای شما نمای بهتری داشته باشه. امیدوارم لذت ببرید از ویدیو امروزمون. راجع به نیروی استکاک میخوایم صحبت کنیم. قبلش میخوام یه داستان کوتاه براتون تعریف کنم از سارا و سعید که قرار بوده مسابقه بدن. یکیشون با اسکیت میخواسته حرکت کنه، یکی با دوچرخه. این دوتا قراره ببینن کدوم زودتر میرسن به مقصد، اما مشکلی که دارن اینه که سر راهشون مسیرهای متفاوتی دارن. یکی باید از روی آسفالت رد بشه، یکی از روی شن و ماسه باید رد بشه، یکی از روی سطح شیشه باید رد بشه. یعنی این مسیر به این شکل متفاوت شده. حالا اینا برای اینکه بتونن سرعتشون رو یه جوری نگه دارن که همزمان برسن به مقصد، باید بتونن بر نیروی استکاکی که روی این سطوح مختلفه غلبه کنن. یعنی جایی که استکاک کمه اینا سرعتشون رو پایین بیارن، جایی که استکاک بیشتره نیرویی که وارد میکنن و بیشتر کنن. امروز بحث ما راجع به استکاکه. استکاک نیروییه که همیشه با حرکت اجسام مخالفت میکنه. وقتی من دارم روی یه سطحی حرکت میکنم، این مانع حرکت من میشه، اجازه نمیده به راحتی حرکت کنم، سرعت منو پایین میاره. درسته بهش میگیم نیروی مقاوم استکاک، ولی گاهی به درد ما میخوره. همیشه این نیروی بدی نیست. وقتی برف میاد، بارون میاد، مثل این روزا که هوا خیلی سرده، نیازه که در واقع ما استکاک رو زیاد کنیم. دیدین شن و ماسه میریزن، نمک میریزن که استکاک شما با سطح زیاد بشه و روی سطح لیز نخوریم. پس نیروی استکاک همیشه نیروی بدی نیست. حالا ما میخوایم ببینیم برای محاسبه نیروی استکاک چه فرمولی داریم، از چه روابطی باید استفاده کنیم و چجوری نیروی استکاک رو محاسبه کنیم. بریم برای این کار. اولین چیزی که لازمه به شما بگم اینه که ما نیروی استکاک رو با یه علامتی به نام FK نمایش میدیم. البته ما دو نوع نیروی استکاک داریم، یکی ایستاییه، یکی جنبشیه. نیروی استکاک ایستایی مربوط به زمانی میشه که شما هر چقدر به جسم نیرو وارد میکنین زورتون نمیرسه اون جسم رو هل بدین. فرض کنین یه ماشینی خرابه اما شما نمیتونین راش بندازین، هرچی هل میدین از افراد دیگه کمک میگیرین نمیتونین اونو به حرکت در بیارین. یعنی نیروی شما از نیروی استکاک چیه؟ کمتره. پس نیروی استکاک داره به نیروی شما غلبه میکنه. اون استکاک میشه از نوع ایستایی. اگه استکاک ما ایستایی باشه به جای FK ما با FS نمایشش میدیم، ولی مدل محاسبش یکیه، فرمول ما یکیه. اولا اینو بگم بهتون که هر سطحی، الان ما گفتیم سارا و سعید روی 3 مدل سطح قراره حرکت کنن. استکاکشون با شیشه خیلی کمه، استکاکشون با سطح آسفالت یه مقدار بیشتره و استکاک موقعی که روی سنگ یا شن و ماسه حرکت میکنن خیلی خیلی چی میشه؟ زیاد میشه. حالا اینو ما چجوری تو فرمول نشون میدیم؟ با یه عددی به نام ضریب استکاک ایستایی یا ضریب استکاک جنبشی. پس اگر خواستید ضریب استکاک رو معرفی کنید، یعنی برای سطوح مختلف، ما یه علامتی به نام مو داریم. اگه ایستایی بود میشه مو اس، اگر جنبشی بود یعنی جسم در حال حرکت بود میشه مو کا. پس این شد ضریب استکاک ایستایی، ضریب استکاک جنبشی. حالا چجوری نیروی استکاک رو پیدا کنیم؟ بچه‌ها نیروی استکاک فرمولش اینه که شما باید این برای محاسبه نیروی استکاک جنبشی ضریب استکاکتون رو در نیروی عمودی تکیهگاه ضرب کنید. میدونید این علامتایی که من این بالا میذارم، این فلشایی که من این بالا میذارم برای چیه؟ برای اینه که شما بدونید کمیت ما یه کمیت برداریه. این کمیت های برداری هست. پس من مویکا رو تو مسئله معمولا به شما میدم، یا هر سوالی که دارید حل میکنید ضریب استکاک جنبشی رو به نسبت سطحی که توی اون داریم به شما داده میشه
اما نیروی عمودی تکیهگاه رو چیکار کنیم؟ اگر از ویدیوهای قبلی یادتون باشه ما گفتیم در سطوح افقی همیشه نیروی عمودی تکیهگاه با نیروی وزن برابره، میشه جرم جسم ضرب در شتاب جاذبه زمین. پس شما اول نیروی عمودی تکیهگاه رو پیدا میکنی، میذاری تو این فرمول، ضرب در ضریب اصطکاک جنبشی میکنی و نیروی اصطکاک چی میشه؟ به دست میاد. حالا ممکنه مسئله شما فراتر از اینا باشه، حالا شتاب بخواد، حالا نیروی وارد شده بر جسم رو بخواد، به شرط اینکه جسم حرکت کرده باشه. فرض کنید یه همچین شکلیه، من اومدم یه مثلا ماشین رو با نیروی مثلا 100 نیوتن رو به جلو دارم میبرمش. نیروی اصطکاکم رو ندارم، اول باید محاسبش کنم و بعد ببینم که این جسم با چه شتابی شروع میکنه به حرکت. حالا مثال از این میگم، فعلا میخوام فرمولش رو بهتون بگم. اگر یه همچین مدل مسئله دیدید طبق قانون دوم نیوتن که برآیند نیروها مساوی جرم جسم ضرب در شتابه، شما باید برآیند نیروها رو پیدا کنید. یعنی بگین یه نیرو به سمت راست دارم، منهای نیروی اصطکاکی که به سمت چپه. همیشه اسمش نیروی اصطکاک نیروی مقاومه، یعنی در مقابل حرکت چیکار میکنه؟ مخالفت میکنه، مقاومت از خودش نشون میده. پس همیشه بچه‌ها یادتون باشه تو فرمول این علامت منفی داره، مساویه با جرم جسم ضرب در شتاب. پس شد یه فرمول، دو فرمول، سه فرمول. هر وقت دیدید مسئله اصطکاکه این سه تا فرمول رو حتما اول یادداشت کنید، بنویسین، کمیت ها و علامت ها و واحد هاش رو یادداشت کنید، ببینید که حالا چی کار باید بکنید تو مسئله. معمولا نیاز اول نیروی عمودی تکیهگاه و وزن رو پیدا کنید، معمولا اول از این استفاده میکنید. اگر ضریب اصطکاک جنبشی رو بده به ما دوم از این فرمول و بعد حالا شتاب بخواد یا نیرو بخواد، سومی میشه استفاده کردن از این فرمول. این سه تا رو استفاده میکنید تا مجهولی که تو مسئله دارین رو چیکار کنید؟ به دست بیارید. حالا یه استراحت کنید، یه آنتراک داشته باشین، من براتون یه سوال بنویسم، بیام یه سوال اصطکاکم با هم دیگه حل کنیم. یه آبی یه چایی بخورین، الان میام. خستگیاتون در رفت؟ بریم یه دونه مثال از اصطکاک حل کنیم ببینیم چی میگه سوال. نوشته در شکل زیر نیروی وارد بر جسم چند نیوتن باشه تا بتونه با شتاب 5 متر بر مجذور ثانیه روی یه سطحی حرکت کنه که ضریب اصطکاک جنبشیش 0.2 باشه. اول سه تا فرمول رو یادداشت کنیم. گفتیم سه تا فرمول اینجا ممکنه به درد ما بخوره. N مساوی W مساوی mg اولیش، دومیش FK مساوی چی بود بچه ها؟ موی K ضرب در N و سومی F منهای FK مساوی با M. خب ببینید الان چون جرمو بر حسب کیلوگرم داده تبدیل واحد نداریم، میذاریم جرممون 50. شتاب جاذبه بچه ها هر وقت به شما داده نشد همون 10 بگیرید، در این صورت M یا W ما میشه 500 نیوتن. این از این. حالا که اینو فهمیدم نیروی عمودی تکیهگاهمو به دست آوردم، برم چی پیدا کنم؟ نیروی اصطکاک. نیروی اصطکاک میگه ضریب اصطکاک جنبشی 0.2. ضریب اصطکاک جنبشی یعنی موی کا ضرب در 500 هم که بشه یه صفر ممیز میره، 2 ضرب در 50 میشه 100 نیوتن. این شد نیروی اصطکاک من. پس ضریب اصطکاک جنبشی ضرب در نیروی عمودی تکیهگاه. حالا قراره من چی پیدا کنم؟ نیرو رو میخوام، یعنی F مجهول ماست منهای F کایی که پیدا کردیم 100
جرممون 50، شتابم خود مسئله بهمون داده چقدر؟ 5. دیگه میمونه یه معادله ریاضیه. 5 رو در 50 ضرب میکنیم میشه 250، با 100 جمعش میکنیم میشه 350 نیوتن نیروی وارد بر این جسم. حالا مشابه همین باز یه سوال دیگه هم براتون نوشتم. این دفعه میگه شتاب حرکت رو پیدا کن. نیرو رو داده به ما ولی شتاب رو از ما میخواد. پس من قراره آ رو پیدا کنم. برای اینکه آ رو به دست بیارم دوباره اول میام نیروی عمودی تکیهگاه یا نیروی وزنمو از فرمول mg به دست میارم. با 3 ضرب در 10 که بشه میشه 30 نیوتن نیروی عمودی تکیهگاهه. الان میخوام نیروی استکاک پیدا کنم. نیروی استکاک میشد ضریب استکاک جنبشی ما اینجا داده 3/10 تو این مسئله. واحد نداره، یادتون باشه تنها کمیتی که واحد نداره به خاطر اینکه دو طرف رابطه رو اگه نگاه کنیم نیرو نیوتن خط بخوری ضریب استکاک جنبشی واحد نداره. 3/10 رو ضرب در نیروی عمودی تکیهگاه که سیه میکنیم میشه 9 نیوتن. میذاریم تو فرمول F منهای FK مساویه با MA. Fمون اینجا 900، FK 9، جرم 3 و شتاب رو پیدا میکنیم. اول 900 رو از 9 کم بکنم میشه چند؟ 891 سوم شتاب حرکتمون. حالا بازم میتونه مدل‌های مختلف دیگه سوال بده، اونم باز براتون حل میکنم. این دو مدل خوب تکرار کنین، تمرین کنین، یاد بگیرین، کامنت بذارین ببینین که کجاها رو مشکل داریم بیشتر بهتون کمک کنم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. نمره 20 بگیرید باشه. فعلا خدا